اینجی دپیشی کنتینی ریبری پارک اینی منظر است. اینجی هم دوم اور جوانا کستا امروز گفتم که نوجوانا کم زر بندار کنیم که دوستا مگا آغا شما که نوجوانا کسا بندار نمونین، فقط تنا یک انترویو مونین. اور اینجی ششتم یعنی دوستا کسا اینجی ششتن और इनाल रिबरी कैमरा तमाम चुप शुद अजी पेश इनाल के ना तमाम किस्सा मजलिस बुगिन बिरादरा यार को किस्सा मिस्सा को गप मप बुगी बेटा बुगी दिगा शर्म मुखरायर जवाना इस्मो के ना अफसोस मुनुम की दुकान तरिंद अफसोस मुनुम की जवाना इस्मो चर रिबरी कैमरा शर्म मुखरायर ये खूब कार नहीं है या किस्सा मुनुम मा कचमो इनाल यज़िबात के ना دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل کاظم ویلاگز شما را خوش آمدید میگم. اور امروز هم دوم در پیش ازی نزدیک ڈیم دیگه رای زگنارم بگیریم که حکومت میخواه که افغان مهاجر را بور کنه اور خاص نام آذرا رم گرفته که آذرا که است باید بوره امگنا که مهاجر است. السلام علیکم سر. سلام علیکم سر. خوب هستین شما؟ شکر پروردگار شما خوب هستین؟ خیریت. شکر. سر نام شما سر؟ محمد علی. محمد علی صاحب. سر حکومت کی اقدام منا درو که مهاجر بور کنه شما چی میگین در باره سر؟ چی رای دارین؟ حکومت فیصله کرده دیگه هر کس که مهاجر مو بدر منی دار صورت نمیلی شیران دیگه قومو نار بدر منه که مهاجر است که یگو اسناد و غیره نداره. آن اونا که اسناد داره برای اونا خبر نه برای چیزی اونا حکومت صاف واضح گفته که آذرا کی از وطن نمده. اونا که از وطن نمده اونا که اسناد نداره. اونا که کویتا والا است کویتگی آذرا او خوش شناخته مشه فهمیده مشه از گپ خوم کسته نه اسناد داره اونا تمام چیز دارن. خب اینا که نداره اونا را دیگه الو فیصله کرده که هر رنگشون مو بدر منه. جی دیگه بلیزی که بسیار مردما کسته نه چیزا کد کامنتا کد غیر قوم کسته که باید اگنارم بور کنه چیز کنه تنا افغان بور نکنه. نه اونا که اسناد داره اونا بدر سوال پیدا نمیشه بدر کنه. اونا که نداره اونا بدر نه. یک گپ دیگه مثلا سر وقتی که ما میدان را خالی بیلینال یک چوکی شما ششتین نه؟ بله. این چوکی اگر خالی بوم نه ضروره که ایریا ایگو کس مبره یا بلیزی مایمش نه خالی نمومنه نه خالی نمومنه دیگه خدا نوشیشته ده بلیزی اور میدان را مردم از ما اونجی که است در وطن ما لکتنی نی در وطن لکتنی نی مور بدر نمیتن سوال پیدا نمیشه. نه اینجا نه پاکستانی خبر نه لیکن یکی در اونجی که مردم از ما جای ریلا کرد زمین ریلا کرد برای مردم افغان کسته نه برای طالبا خوالی امو گپ است که ما چیز نداره اونجی دیگه وقتی که تمام چیز ریلا کرده اینجا ما دیگه دیگه از کجا تو یک چیز بلا میشه. پوره دنیا رفته پلاوش ده آذرا پوره دنیا رفته تمام جای است یک در پاکستان نیه از کجا بدر نست تمام جای خود بدر نمیتن نه یک پاکستان یک فیصله کردن میکنه اینجا یک دهشتگردی یک بانه جور کرد دیگه زیاد از خاطر کنار بدر کرد نیه دیگه. جی بسیار مهربانی شما سر. بسیار مهربانی قیمتی رای خوش شما دادین برای چینل از ما. بسیار مهربانی سر. دوستا که از ما حاجی حبیب الله صاحب اینجا موجود هستند باشنده کویتا هستند اور از اینا پرسانی که اینا چی رای دارن درباره مهاجر کسا که حکومت گفته که آذرا مهاجر هم از اینجا برمونی دیگه آذرا چرکی اونجا دشمنداری هم داره طالبا که آذرا خوش نداره اور زیاد کسا ناجایز کدی آذرا اونجا شد دماکا شد بله اسکولای شی چیزای شی که سر د جلوسای شی. السلام علیکم سر. و علیکم السلام. چی میگین سر شما در این باره که است که حکومت بسیار سخت گرفته بیان خواجه آصف صاحب که بای آذرا هم باید بورشونه و مگنا که شناختی کارت نداره یا 2 نمبر گرفتن یا چیز گرفتن هر چیز که است مطلب اوگنا دی چیز است که آذرا را بور کنه از اینجا مهاجر آذرا را. شما چی میگید سر؟ سر بالا کستمو حکومت یک اپیل میتونی که خواجه آصف چیزی که گفته شاید که صحیح گفته او فعلا حالات قسم است که نالی چند روز پیش در غزنی 12,000 خانه آذر طالبان نوٹس ده که جای خالی کن جای سرکاریه
जबकि तमाम मردم کسا امو اهالی کسا اونا مگه با عزوز ام آدم که ما زمین خریده اونا در پیشنهاد داد حکومت طالبان کسا بر سر اقتدار طالبان بوده که مو خریده جی اسناد پیسه مو پی کده اینا مگه نه زمین که سرکاریه خب و غیر از او کسا از او چند روز پیشتر کسا گفته که هزاره خانه قبرستان هزار کسا در هرات کسا طالبان مسمار کرده مردم ها کسا گفته که ما از این کوچه موره چی موره کسا اونا زمین تاول از اونا مونه جی ولی الموضوع حکومت اپیل مونه که اگر ما بین زیر کسا نظرسانی کنه برای از مو کسا بسیار خوب برای ازرا قوم کسا که اونجی طالبا خوش نداره بالکل موره اینا کسا جای نداره زمستان پیش روی است مشکلات زیاد است صحیح و مو از حکومت اپیل مونه که اگر نظرسانی کنه و بیتنه دیگه دایی باره کسا مو اپیل میتونی دیگه کسا مو هیچ کار نمیتونی صحیح جور باشین سر مهربانی بسیار سلامت تشکر خدا شما هیچ کنید. جور باشین دوستا که دزمو که است چیز میدی هم اینجا موجود هستن نوروزی فوتویر والا اور از اقلام مو پرسانی که اگنا چی رای داره میدی صاحب شما چی میگین در باره که حکومت مگه که آزرا مهاجر هم باید از اینجا بوره وطن خو شما چی میگین سر السلام علیکم یار این طرف سے دیگالی قانون ہے دیگه از طرف چیف آف آرمی اسٹاف یہ آرڈر است کہ مطلب چاہے آزرا یا ازبک تاجک افغان باید بورد خانه دیگه مطلب از گورنمنت غدر اپیل کردی از آرمی اپیل کردی که بھائی خاص کر آزرا را باید یک رعایت دادشونه نه لیکن اونا مان نمونه دیگه اونا مگر نه باید بورن پاسپورت جور کنه ویزا گرفته باید دیگه صحیح دیگه شما اپیل مونین از طرف خود خو برای آزرا که است که شرکی اونجی طالبا بور خوش نداره نه آزرا خوش نداره طالبان که است خونه دی زمان اونا مطلب علاقه از نار مورا حلال نه اونا کشتخون زیاده برای آزرا خب دیگه از حکومت مهربانی میشه دیگه که میره برایش یک نظرثانی کنه و آزرا گوره یک چانس میده میشه دیگه وہ قصد زیاد تعداد آزرا میں نہیں ہے کہ مطلب گورنمنٹ پریشان ہے از ماجر اور بوجھ هم نیه بوجھ نہیں ہے دیگه اور چرا که هر کس از بار ملک پیسہ مایا فهمیدی بله حکومت بوجھ نہیں آزرا بچہ از استرالیا یا انگلند در تعلیم چیز سرگرم است اسپورتس است نگنا که است اور آزرا که است بله کس بوجھ هم نیه امن پسند مردم امن پسند مردم است در دهشتگردی مبتلا ملوث نیه ٹھیک ہے نا بالکل آزرا چی دیش دهشتگردی گئی وقت هم نبوده دیگه نه خلاف ریاست نه خلاف دشت گورنمنت نه خلاف آرمی است امود دم کسب کار خو دم روزگار خو لگیا ہے دیگه اونا جی جی بسیار مهربانی سر تhank you رحمت صاحب شما یک یوتیوبر هستین اور حکومت کے است اعلان کرده که آزرا مهاجر رم که است برمونی اور کس کے است ایگو رعایت نموشه دیگه اور شما چی میگین آزرا علا که از چند سال هم اینجا است در تعلیم در اسپورتس دیگو منفی سرگرمیاں نیه ٹھیک ہے نا دیگه شما چی میگین یار در باره که است که آزرا برمونه درو رای شما چیه وعلیکم السلام ما هستم رحمت الله هزاره یک یوتیوب چنل که به نام رحمت الله هزاره است چون که این گورنمنت یک پالیسی است که باید مهاجر را بدر کنه دیگه لذی این تمنی که مثلا طور پر آزرا کسا یا اسپیشل باشه یا خاص باشه که مطلب بدر نکنه دیگران بدر کنه برای گورنمنت کسا تمام کسا یک برابر است که باید خیلی تمام رو بیله او کار کسی که بدر کردنی بود و کاری گورنمنت است و پالیسیش است که او باید کنه دیگه چون که دزو باره کس گفته نمیتونه و نه باید رای داده میتونه ها البته مو یک رای داده میتونه چون که اقوام از مو بسیار غریب است اونجا گورنمنت هم توسط زنا مطلب دا یگو عهدهش نیه چرا از این خاطر که اونا اونجا بوره مردم بپشتون و بالخصوص کسی طالبان کنجغش ناروا سلوک مونه لحاظا مو امیر از گورنمنت یک التجا یا درخواست میتونی که بلیم زنا یک کم رحم کنه دیگه بلیزنا رحم کنه اونجی که استن اگنا جای ندارن اور در ذریعه آزرا که استن از بار ملک زر مبادله مایا ٹھیک ہے نا بوجھ نہیں ہے این مردم از ماشاءالله کسا خدا اینا را نگاه کنه دیگه در هر سر جایی کسا در هر ملک است فهمیدن در هر جایی که رفته بخش امزی ملک پاکستان کار کرده پیسه امین جرایی منه اور بسیار کسا خدمت از این ملک کرده رਹੀه در اون نزدیک کسا فهمیدن یک زنده مثال است که جنرال محمد موسی مرحوم کسا خدا جنتا نصیب کنه دیگه یک زنده مثال است شربت علی چنگیزی یک زنده مثال است همین طور بسیار دیگه کسا فهمیدن که بهتر است یا لمی آخر شهید از مو کسا
سلطان حیدر کسا شهید شد، یعنی یک زنده مثال است دیگه. نه این خو آذر کویتا پاکستانی نه که شما نمایش میگیرین نه بله. حکومت گفته ما مهاجر هزاره رو ما برمونیم او درست است که گفته که بدر نمی، لیکن ما یک مثال زدم که یعنی هزاره کسا چای در اسپورت است، هر جای است فهمید نه بهترین کارکردگی داره اور بخش از این ملک است بسیار مفهمید نه فایده مند است. ایگوی تر نقصان بخش از این ملک نیه یا ایگوی تر مطلب سرگرمی نداره که از اون گورنمنت نقصان برسه. جی شهید داده اینجی شهیدایشی است قبرستان. واضحه دیگه فهمید نه. جی مهربانی بسیار थैंक यू दोस्ता इगना बुद्ध रहमतुल्लाह हज़ारा और चंगेज़ी मस्जिद शुमा चंगेज़ी मस्जिद نه ما رحمت الله هزاره चर का नाम चंगेज़ी न लगांदी چنگیزی دیگه اون کس که چنگیزی دیگه خودش مفهمه دیگه ما چیزی هزاره ما هزاره است. خوشمو चंगेज़ी नहीं نه ما چنگیزی نیست. सही है दोस्ता इगना यूट्यूब चैनल दरा इग्नारम सेलकिन गए लेकिन अवल अजमर सेलकिन कदजमा जुड़े हुए अस्तिन शुमा और अजुबात से इग्नार सेलकिन تشکر آقا جان دیگه که اینجا پیش از ما اومدن دیگه. بسیار مهربانی بسیار زیاد خوشحال شدیم دیگه. خدا کرا همیشه میتونه کامیابی بیده دیگه. ما برای شما دعا منه و چینل آقا رکسا تمام دوستها اور بالخصوص کی اونا کی ویورز از موسا سایل کی نمیرا لایک کین سبسکرایب کین بٹن زیر بزن کی بیل آیکن بٹن چی تاکہ ہر ویڈیو ایم سی کیسا بخشش شما بر وقت برسه اور یہ ماشاءالله کسی بسیار مهنت منا و بسیار کوشش منا باید نتیجه میاد نه، پای نه. میلاوش نمیره. ما از فالورای خوب بسیار راضی هستم شکر خدایا در بارمولکام کی هستن مر بسیار سپورت ننگنا تشکر از خانه شن آباد بسیار تشکر از تمام جور باشین دوست شما.